ایشون رو که میبینین ژاکوب فروید هستن، پدر زیگموند فروید، متولد سال 1815 در گالیسیا. خود پدر زیگموند فروید زندگی سختی داشت از نظر اقتصادی. تصمیم میگیره تاجر بشه و تاجر پوست و پشم میشه و این ایده رو داشته که خب من نمیخوام که خانواده‌ام توی فشار مالی باشن و تمام تلاشش رو میکنه که در واقع ثروت افزایی کند. پس در کل خانواده فقیری بودن فروید و خانوادهش. از شانس بعد فروید تا زمانی که فروید بزرگ بشود و از اقتصادی خانواده خوب نبود. سال 1855 با آمالیا ناتنسون ازدواج میکنه که مادر فروید، صاحب 8 تا فرزند میشن که اولی جناب زیگموند فروید هست، استاد استادان، و پدرش روی تحصیل، روی استقامت، سخت کوشی خیلی تاکید داشت و خیلی روی در واقع تحصیل بچه‌ها جدی بود، هم پدرش هم مادر این خانواده. خب بریم جلوتر. البته این نکته در مورد ارتباط فروید یادم رفت بگم، ارتباط فروید با پدرش که حالتی از دو سوئه بود، یعنی گاهی وقتا خیلی خوب میشد و گاهی وقتا یه فاصله عجیبی میگرفت از پدرش به خاطر حالا اون سبک تربیتی که در گذشته بوده احتمالاً. این قضایه باعث میشه که فروید خیلی تحت تاثیر این رابطه دو سویه قرار بگیره و توی دیولوب کردن یا در واقع شکل دادن نظریهش خیلی تاثیر داشت رابطش با پدرش و همون قضیه عقده اودیپ و تلاش پسر برای به دست آوردن توجه مادر و جنگ با پدرش سر این قضایا. بریم جلوتر. ایشون آمالیا فروید هست که در همون منطقه که پدرش به دنیا اومده یعنی گالیسیا سال 1835 به دنیا میاد و با ژاکوب فروید ازدواج میکنه. خیلی به مهربانی و ایثارگری و در واقع حامی بودن تعریف میشه توسط فروید، مادری خیلی دلسوز و فداکار و یک فضای ساپورتیوی رو توی محیط خونه ایجاد میکنه برای در واقع ایجاد یک فضای امن برای رشد فرزندانش، مخصوصا پیشرفت تحصیلی. علیرغم اینکه مشکلات مالی زیادی داشتن اوایل زندگیشون آمالیا و ژاکوب فروید، اما همچنان وفادار به خانواده، به در واقع در نقش مادری خودش بسیار بسیار نقش خوبی رو ایفا میکنه. ارتباطی که فروید با مادرش داشت باعث ایجاد یک فضایی شد که متاسفانه البته شاید اینم تحت تاثیر اون فرهنگی بوده که فروید توش بزرگ شد، مادرش توش بزرگ شد، اما اون حالتی از مرد سالاری، یعنی علیرغم اینکه پدرش مرد سالار بود احتمالا مادرش هم مقداری از بها دادن به پسر خانواده و پسر بزرگ خانواده باعث شد که یک نگرش مرد سالارانه احتمالاً، خیلی با احتیاط دارم میگم، احتمالاً در پس نگاه فروید شکل بگیره و تئوریش هم رنگ و بوی مرد سالاری رو داشته باشه که بعدا میبینیم که با انتقادهای زیادی توسط تئوریسین‌های بعدی مواجه میشه. به خاطر تعداد بالای فرزندان، خانواده پرجمعیت باعث شد که دیدگاه فروید خیلی خانواده محورم باشد. یعنی میتونیم بگیم که اولین خانواده درمانگر واقعا فروید بوده که حالا بعد میرسه بیشتر توی مطالب آلفرد آدلر ما میبینیم حالتی از خانواده محوری نگاهش، اما واقعا فروید هم خیلی خانواده محور بوده و شکلی شخصیت رو خب به طب تحت تاثیر پویایی خانواده میدید و ارتباط با خواهر برادراش این دیدگاه رو درش خیلی تقویت کردن که حتی توی تراپیش هم گاهن با خانواده ها
جلسات تراپی رو میبرد جلو. خب رسیدیم به زیگموند فروید سال 1856 6 می در فرایبرگ موراویا که الان جمهوری چک می شود در این شهر به دنیا میاد. اولین فرزند از خانواده، پدر مادر یهودی، خودشان یهودی میشه. تعاملی که با خواهر برادرش داشت، با 7 خواهر برادرش، قطعا مسئولیت پذیری رو به وجود آورد که در بزرگسالی میبینیم که چطور نسبت به بقیه در واقع شاگردانش احساس مسئولیت داشت و خیلی درگیر ارتباط میشد، مخصوصا با کارل یونگ. علیرغم مشکلات اقتصادی که اوایل کودکی داشت، در واقع فضا رو واسش خیلی مهیا کردن که در آرامش بتونه که به تحصیلش بپردازه. خب دوران مدرسه فروید خیلی مهمه، چون در واقع پایه‌های نگرش و علایق فروید شکل میگیره در این مدرسه و به علایق و استعدادش پی میبره. مدرسه معروفی بوده، اسمش هم سخت بوده، کامالا، در وین، و اینجا بیشتر به ادبیات و زبانها علاقه پیدا میکنه و خیلی توی این زمینه سرآمد میشه، علاقه پیدا میکنه به علم، به فیزیک و تاریخ. معلمای بزرگی هم داشته که یه جوری اون استعداد یابی میکنن و اون آتشش نسبت به دانش رو میبینن. یکی از معلمایی که خیلی تاثیر گذاشت توی این مسیر هرمان بونیتز بوده که یکی از معلم‌های تاثیرگذار زیگموند فروید به حساب میاد. توی تفکرات انتقادی، یعنی توی شکل‌گیری تفکرات انتقادی فروید خیلی نقش اساسی داشته این معلم بزرگوار. چون این مدرسه زبان‌های مختلف هم درس میداد، باعث شد که فروید علاقه‌مند بشه به زبان آلمانی، فرانسوی، انگلیسی، لاتین و اینا رو کاملا مسلط بشه. مهارت چند زبانی او باعث شد که خیلی سریع بتونه که منابع مختلف رو در واقع مطالعه بکنه و با افراد مختلف، با پیشینه‌های فرهنگی و نگرش‌های مختلف صحبت بکنه توی اون مدرسه. به طور کلی دوران مدرسه تاثیر خیلی زیادی روی فروید داشت تا مسیرش رو در واقع پیدا بکنه توی زندگی و بدونه که میخواد چیکار بکنه در واقع. خب میرسیم به ازدواج زیگموند فروید با مارتا برنز. سال 1882 توی جمع دوستانه با هم دیدار میکنن و 4 سال بعدش با هم ازدواج میکنن. خانواده مارتا یه بک‌گراند بهتری داشت نسبت به خانواده فروید و اوایلش خیلی گارد گرفته بودن نسبت به فروید، ولی خب پافشاری های مارتا برنز باعث شد که این ازدواج صورت بگیره. هم فکری خیلی خوبی با هم داشتن، همکاری خیلی خوبی داشتن با هم دیگه توی در واقع هندل کردن مشکلات اقتصادی و همینطور جلوتر بحث در واقع جنگ جهانی بود و همیشه نقش حمایتی رو داشت تا آخر عمرش نسبت به فروید. توی سن 88 سالگی از دنیا میره سال 1951. جدا از اینکه یک همسر خوبی بود، یک همنشین فکری هم، یک شریک فکری هم برای فروید بود و اونو تشویق میکرد توی حرفش تا بتونه که در واقع یک تئوری خیلی با ثبات‌تر و جامع‌تر یا ارائه بده. در زندگی فروید با مارتا برنز فصل خیلی مهمی توی در واقع این کتاب زندگی نامه فرویده که درونش هم عشق بود، هم فکری عقلانی بود و هم حمایت بی‌دریغ. مشارکت مارتا برنز توی در واقع صحبت‌های فروید باعث شد که دیدگاه‌های الهام بخشی رو نسبت به در واقع سیستم روان پیدا بکنه فروید. یعنی نقش مارتا برنز کم دیده شده متاسفانه توی این مکاتب در واقع ترجمه شده داخل ایران.
اما مارتا برنس تاثیر خیلی زیادی رو روی شکل‌گیری نظریه فروید داشت، چون روزانه فروید با همسرش صحبت میکرد، یعنی به صورت وسواسگونه صحبت میکرد در مورد کشفیات و اون خودکاوی هایی که داشت و خب تایید هایی که از سمت همسرش میگرفت خیلی کمکش میکرد، یه اعتماد به نفس خیلی خوبی رو بهش میداد که بره جلو، چون میدونیم که نظریه فروید واقعا از سمت جامعه در آن زمان اصلا مورد پذیرش نبود و افرادی که حامیگر فروید بودن نقش بسیار بالایی توی مداومت فروید توی این پروسه داشتن. خب میرسیم به دوران دانشگاه فروید، دانشگاه وین که اواخر دهه 1800 از سراسر اروپا دانشجوی پزشکی میپذیرفت. فروید هم 1873 کارش رو با این دانشگاه شروع کرد و مشغول به تحصیل در رشته پزشکی شد. از همون اول هم شیفتگی خیلی زیادی به مغز و سیستم روان انسان داشت، خیلی علاقه به آناتومی، فیزیولوژیک و عصب شناسی داشت که کنار اساتید بزرگ مثل ارنست بروکه یه دیدگاه خوبی رو کم کم داشت شکل میداد نسبت به سیستم روان. یه جورایی ارنست بروکه هم استادش بود هم همکارش بود که جلوتر توی در واقع شکل‌گیری نظریاتش خیلی ازش کمک گرفت. کمک یعنی توی بحثا و اینا خیلی تونست که در واقع دیدگاهش رو مناسب‌تر شکل بده. توی بخشی از آموزش پزشکیش با بیمارانی که دچار مسائل روحی روانی بودن به هر حال سر و کار داشت و این تجربه باعث شد که کنجکاوی زیادی نسبت به سیستم روان پیدا بکنه و کم کم جذب این فضا شد. سال 1881 هم فارغ التحصیل شد، دکترای پزشکی در رشته نورولوژی رو دریافت کرد. پایان‌نامه‌اش هم در مورد نخاع مارماهی که نشون دهنده علاقه او به مغز و داستان سیستم عصبی بود. خب اینم از این. خب بریم سراغ کریر زیگموند فروید. شغلش به عنوان پزشک خیلی خوب تاثیر داشت توی شکل‌گیری نگرشش نسبت به سیستم روان و اون نگاه نورولوژیست بودن. میبینیم که کماکان ادامه داشت توی بحث مخصوصا لیبیدو و اون قضیه انرژی و داستان تکامل. اما اوایل کارش فروید بیشتر درگیر بیماری‌های مربوط به فلج مغزی و آفازی بود توی بیمارستان عمومی وین، ولی رفته رفته گرایش پیدا میکنه به در واقع بیماری‌های سیستم روان و اونجا با درمان هیپنوتیزم آشنا میشه و واسش خیلی جالب بوده هیپنوتیزم و آثار مارتین شارکو رو مطالعه میکنه. مارتین شارکو یه متخصص مغز و اعصاب بوده که به دلیل استفاده از هیپنوتیزم توی درمان بیماری هیستری شهرت داشت. بعد شروع میکنه به تفکر در مورد اینکه چقدر میشه واقعا این هیپنوتیزم رو به کار برد توی بیماری های مختلف. حالا اون موقع بهش میگفتن نوروز و سایکوز. نوروز در واقع جمعی از اختلال هایی است که در کارکرد فرد اختلال ایجاد میکنه و سایکوز در واقع بیماری هست که فقط اختلال عملکرد ایجاد نمی کند بلکه خیلی فراتر میره و باعث قطع ارتباط فرد با واقعیت می شود. در ادامه فروید علاقه پیدا میکنه، یعنی این داستان هیپنوتیزم علاقهش پیدا میکنه به مطالعه ضمیر ناخودآگاه. یعنی داستان ناخودآگاه قبلا بوده، فروید ناخودآگاه رو کشف نکرده بلکه اون رو توسعه داده. مطالب
گذشته در مورد ناخودآگاه زیاد بوده و فروید اونا رو مطالعه میکرده، اما اینا رو خیلی خوب مدل بندی میکنه. یعنی داستان ضمیر ناخودآگاه رو خیلی خوب مدل بندی میکند و یک چارچوب قشنگی رو ارائه میده. مطالعات هیستری یکی از کتاب‌هاییه که سال 1895 با همکاری جوزف برویر نوشته میشه و یه جورایی پایه و اساس نظریه روانکاوی رو توش ما میتونیم پیدا بکنیم. در ادامه تعبیر رویاها و 3 مقاله درباره در واقع نظریه جنسی و همینطور کتاب من و هویت رو در واقع توی کارش میاره که اینا جهانبینی متفاوتی و انسانبینی متفاوتی رو در واقع شکل میده در مطالب مربوط به اون دهه در واقع علمی. اولین کسی که در واقع از تئوریش استفاده میکنه خود فرویده و در بالینگری خودش از تکنیک‌های تداعی آزاد و تحلیل روی استفاده میکنه. از طریق مطالعات موردی روی آنا-او و دورا، فروید در واقع اعتبار این مفاهیمش رو بیشتر میکنه و پتانسیل درمانی روانکاوی رو به نمایش میذاره. جلوتر جامعه IPA 1910 رو در واقع شکل میده. یکی از نقش‌های اساسی در شکل این انجمن رو داشته فروید و این فضا باعث شد که مفاهیم روانکاوی زودتر و بهتر و دقیقتر انتقال پیدا بکند در سراسر جهان. تاثیرگذاری فروید روی بقیه نظریه های شخصیت خیلی بالاست و یه جورایی ارزش شاید این با ارزش ترین نظریه است در بین بقیه نظریات. چرا؟ چون تأثیر گذارترین بوده. حالا این که برخی از این مفاهیمش رد شده است یا رد نشده است رو کاری نداریم، ولی در مورد ارزشمندی و تأثیرگذاریش میتونیم نمره خیلی بالایی رو به این تئوری بدیم. چرا که ما در ادامه وقتی که به بقیه نظریه ها میپردازیم متوجه تأثیرگیری تئوریسین های مختلف از فروید خواهیم شد. خب بریم سراغ شاگردهای فروید. اولی کار یونگ که شهرت خیلی زیادی در بین بقیه شاگردهای فروید داره. در ابتدا ارتباط خیلی خوبی رو از نظر ذهنی با فروید داشت، ولی رفته رفته نگرشش متفاوت تر شد و یه جورایی مقابل فروید وایستاد به خاطر تاکیدش روی مفاهیم ماورایی و داستان ضمیر ناخودآگاه جمعی. علت جدایی فروید از یونگ به ایده هایی که اینا داشتن ختم نمیشه، اما همیشه سرپوشیده ماند. چرا؟ چون کارل یونگ یکی از شاگردهای مورد علاقه زیگموند فروید بود و یه جورایی میراثدار خودش میدونست کارل یونگ رو. آلفرد آدلر رو میبینیم که بیشتر روی داستان روانرنجوری و تأثیرات تجربیات دوران کودکی بر شخصیت روانرنجور با فروید مطالعه داشت، اما رفته رفته اونم مکتب فکری خودش رو ایجاد کرد و تاکیدش روی عوامل اجتماعی و قدرت و برتری جویی و داستان عقده حقارت نظریه خودش رو از نظریه فروید مستقلاً جدا کرد. ساندروس فرنس یه جورایی هم دوستشه هم شاگردشه، خیلی چیزا از فروید آموخت. روی تروما و درمان و اهمیت همدلی در مورد افرادی که دچار تروما هستن با فروید کار کرد. آنا فروید که دختر فرویده و بیشتر روی روانشناسی روانکاوی کودک کار کرده با فروید و همینطور داستان مکانیزم‌های دفاعی. و ارنست جونز روانشناس بریتانیایی
که نقش خیلی زیادی توی گسترش دیدگاه فروید در کشورهای انگلیسی زبان داشت و در مورد نظریات و بیوگرافی و هر چیزی که مربوط به فروید نوشت و یه جورایی بیشتر شناسوند فروید رو به جهان. قطعا افراد دیگه هم وجود دارن که به عنوان شاگردهای فروید هستن، ولی به نظر من مهمترین ها یا در واقع اصلی ترین ها این 5 نفر بودن. اما در نهایت این بزرگ مرد در سال 1939 در 23 سپتامبر 1939 در لندن در سن 83 سالگی به دلیل سرطان دهان از دنیا می رود. سرطان دهانش هم احتمالاً به خاطر مصرف خیلی زیاده سیگار بوده. بریم سراغ شخصیت فروید. اولا که فوق‌العاده کنجکاو و عاشق یادگیری بود. از همون اول کودکیش علاقه به ادبیات، فلسفه، علوم تجربی، پزشکی، به زبان‌های مختلف، عصب شناسی، روانپزشکی، انسانشناسی، تاریخ، همه اینا جمع شد و یه دیدگاه نوین و جامعی رو نسبت به انسان پیدا کرد و اونو ارائه داد تحت عنوان روانکاوی. خب ویژگی دوم فروید این بود که خیلی تحلیلگر بود و نگاه خیلی ریزبینا و جزئی‌نگری داشت نسبت به روزمرگیش، خیلی تیزبین بود و همین مسائل باعث شد که به پدیده‌های پیچیده ی سیستم روان بیشتر دقت بکنه و اونا رو کشف بکنه. همینطور خیلی جاه طلب بود و عاشق شهرت و مشهوریت بود و به خاطر همین قضیه یک انگیزه خیلی بالایی داشت برای اینکه این تئوریشو به گوش جهان برسونه. اما خب توی رفتارش هم مقداری پیچیدگی بود و همین تناقض رفتارش یه خورده بقیه رو گیج میکرد. شخصیت درونگرایی داشت اما گاهن آدمو مواجه میکرد با یک سری رفتارهای غیر قابل پیش بینی، اما در نهایت این پیچیدگی و تضادها نمودش شد یک خودکاوی عمیق و در نهایت در دیولپ شدن اون تئوری شخصیت خیلی کمک کننده بوده. شخصیت فروید خیلی بحث برانگیز بوده و هست همیشه، هم شخصیتش و همینطور تئوریش و یه جوری خودش رو جاودان کرد فروید. یعنی ما در هر محفلی بشینیم، هر محفل روانشناسی بشینیم، یکی از بحث ها میرسه به فروید و این جاه طلبی فروید برای مشهوریت واقعا نتیجه بخش بود. یه جورایی اینو جزء تاثیرگذارترین افراد قرن 20 میدونن، یا بالاترین فردی که میتونیم بگیم به جرئت تاثیرگذار بوده در قرن 20، چون یک باوری رو که مردم داشتن که انسان اختیار زندگی خودش رو دارد رو به چالش کشید و با ارائه مفهوم ناخودآگاه باعث شد که مردم متوجه بشن که نه، اونجوری هم که ما فکر میکنیم نیستش و هر چیزی که ما اراده میکنیم و هر چیزی که ما تصمیم بگیریم اختیاراً به واسطه عملکرد هوشیارانه ما نیست، بلکه تاثیرات و عوامل و فاکتورهای ناخودآگاه هم در این تصمیم گیری تاثیر داره. چیزای جالب و شاخصی در مورد فروید وجود داره، مثلا تحلیل رویاش که باور بر این بود که احساسات و افکار انسان در لابلای خوابها پنهان است و سال 1899 کتاب تعبیر خواب رو که نوشت خیلی سر و صدا به پا کرد و یه جوری مردم از خوابشون که انقدر دست کم میگرفتنشون بیشتر حساب بردن و یه جورایی حتی تلاش میکردن که خوابشون رو به هم دیگه نگن اوایل که این کتاب رو میخوندن و خیلی تحت تاثیر این موج بودن. فروید عاشق سیگار بود و همیشه با سیگار کشیدن دیده میشد و حتی توی جلسات تراپیش هم به عنوان تراپیست سیگار همچنان میکشید.
رشد روانی جنسی فروید هم جزء مفاهیمی هست که هنوزم که هنوزه ازش در واقع توی پژوهش‌ها استفاده میشه، همینطور از مکانیزم‌های دفاعیش و داستان عقده اودیپش. لغزش‌های فرویدی هم یک چیز خیلی جالبی هست که فروید اعتقاد داشت وقتی که یه فردی داره صحبت میکنه یا شوخی میکنه، بعضن وقتی که یه توپقی میزنه یه علت روانکاوانه، یک علت ناهوشیار پشت این توپقش هست که با کندوکاو میشه به اون علت رسید. یا مثلا یه دوره‌ای سعی کرد که کوکائین رو به عنوان نوعی درمان در واقع معرفی بکنه که بعداً آثار مضر کوکائین توی پژوهشات دیده شد. یا اینکه خیلی علاقه به آثار باستانی داشت، به کتاب‌های قدیمی، به عتیقه‌جات و توی دفتر کارش و خونش پر از اینجور عتیقه‌ها بود. و یه چیز جالب در مورد فروید این که مجبور شد به خاطر نازی‌ها وین رو ترک بکنه و به لندن بره و اونجا هم که در لندن از دنیا رفت. اینها بود نکات جالب در مورد فروید و زندگی نامش. امیدوارم که این اطلاعات مفید واقع شده باشه. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار. دوستای عزیز سلام. امروز میخوایم در مورد فروید، در مورد سیستم روانی که مدل بندی میکند صحبت بکنیم. Structural Model of the Mind. و میتونیم بگیم که فروید اولین کسی بود که به این زیبایی سیستم روان و شخصیت انسان رو مدل بندی می کند. البته قبلا ها این مدل بندی ها به صورت خیلی خیلی کمرنگ در مکاتب فلسفی یونان بوده، اما فروید با کمک از مطالعات تاریخی و فلسفی تونست که یک مدل بندی زیبایی رو ارائه بده که جلوتر توضیحش رو خدمتتون میدم. خب، لیبیدو. ببینین فروید خیلی قائل به نظریه تکامل بود. خب در واقع یک رفتار کاملا گارانتی شده برای انتقال ژن‌های هر گونه ای رفتار جنسی و رابطه جنسی که اون گونه دارد. یعنی یک گونه رو شما در نظر میگیری که این شکار میکنه، غذا میخوره، استراحت میکنه، میخوابه، از خودش محافظت میکنه تا بتواند که یک انتقال ژنی رو انجام داد و در اون موفق باشد. یعنی نگاه تکاملی این چنین هست و این قضیه سلسله مراتب وجود داره. یعنی ما این نوع رفتارهای جنسی رو حتی در گیاهان هم میبینیم، چه برسه به حیوانات و انسان. بنابراین ما متوجه شدیم که گونه های مختلف تلاش میکنن که این ژنشون رو گسترش بدن و انتقال بدن به نسل‌های بعدی. انگیزه‌ای که پشت این تلاش هست میشود لیبیدو. نامگذاری که میکند فروید انگیزه جنسی، انرژی جنسی یا انرژی روان. بنابراین لیبیدو اینطوری تعریف میشه. حالا نمود این نگاه عمیق فروید تو برخی از گزاره‌های جنسی این تئوری چنین نمایان میشه که بعضن کسایی که خیلی اطلاعات ندارن در مورد فروید باعث میشه که فکر کنم فروید نگاهش خیلی سطحی و حالا مثلا جنسی محور بوده.
پس وقتی که نگاه عمیق‌تر رو داریم به مطالب فروید متوجه میشیم که چه سازوکاری پشت این تئوری وجود داره. پس لیبیدو تلاش گونه برای گسترش و انتقال ژن‌هاش اگر در واقع خوب پیش برود این گونه موفقیت جنسی دارد و اگر نتواند که این انتقال ژن رو درست انجام دهد یا ناقص انجام دهد دچار sexual frustration می شود یا ناکامی جنسی. خب این ناکامی جنسی چه چیزی را حاصل می کند؟ خشم. درسته؟ شما در نظر بگیر تلاش میکنی برای رسیدن به یه هدفی و ناکام میشی تو اون هدف و حس و هیجان پشت این ناکامی میشود خشم. حالا توی فعالیت یا اون رفتار جنسی هم اگر گونه نتواند به اون موفقیت جنسی برسد، یعنی به اون جفتگیری برسد، باعث ناکامی جنسی و sexual frustration میشه. اوکی؟ که پشت این sexual frustration یک مفهومی هست که جلوتر باش آشنا میشیم، تاناتوس یا در واقع dead drive. پس ببینین وقتی که ما نگاه میکنیم میبینیم که انگار یعنی اون اوتپوت این کشمکش های ناخودآگاه برای ما دو تا نیرو دارد. یک نیروی لیبیدو یا نیروی زندگی که به دنبال زندگی و گسترش زندگی است، همون داستان ژن، و یک نیروی دیگر چیه؟ خشم یا تاناتوس یا در واقع سایق مرگ. یه مثال میزنم، شما یک فردی رو در نظر بگیرید که این سایق مرگ یا تاناتوس، این نیروی خشم مرگاور در ناخودآگاهش خیلی فعال شده. میبینیم که این فرد کم کم داره روابط خوبش رو از دست میده، نمره های خوب کلاسش رو از دست میده، نمیدونم سلامتیش رو به خطر میندازه، پولش رو داره از دست میده و رفته رفته سر از مهمونای عجیب و غریب در میاره یا رفتارهای پرخطر مثل رانندگی خیلی شدید و بی احتیاطی یا روابط جنسی کنترل نشده و یه جورایی اون سلامتیشو که یک انسان سالم باید حفظ بکند این فرد انگار بهش بی اهمیت میشه. شاید یک نفر از بیرون نگاه کنه و بگه که چه خوشخوشانشه، به هر حال مهمونی میره، میزنه، میرقصه، خوش میگذرونه، میخنده، خوشحاله. واقعیتش اینطور نیست. این فرد تحت سلطه نیروی سایق مرگ همون تاناتوس قرار گرفته و مرحله به مرحله داره به مرگ نزدیک و نزدیکتر میشه. به جای میرسه که این تاناتوس همه چیشو ازش میگیره و میمونه جونش و این جونش هم با افکار سویساید یا خودکشی کم کم فرد رو سوق میدهد به این سمت که یه جوری خودشو از بین ببره. پس این هم شد تاناتوس. تا به اینجای داستان ما یه نیروی در واقع زندگی داریم که لیبیدو هست که اگر اون فعال شود فرد شروع میکنه به جمع کردن چیزهایی که باعث بقاش و قدرتش میشود، مثل ثروت، سلامتی، روابط خوب، علم، دانش و هر چیزی که باعث در واقع تقویت آرامش و امنیت و در واقع بقاش میشه. و از اون طرف ما تاناتوس رو داریم که تلاش میکنه که از دست بدهد هر چیزی که برای فرد مفیده. بریم جلوتر. خب رسیدیم به مفهوم ناخودآگاه یا ناهوشیار. دوتاش هم ترجمه میشود ولی به نظر من ناهوشیاری ترجمه بهتریه. تا حالا شده شما مثلا دارین رانندگی میکنین و دارین به یک چیز دیگه هم فکر میکنین ولی رانندگیتون هم بدون هیچ مشکل داره پیش میره.
ما یه سری کارها انجام میدیم که انگار تمرکز هوشیارانه روی اون کارو نداریم اون لحظه، ولی خب انجام میدیم. چرا؟ حالا به این فکر کردیم که چرا اینطوریه؟ به خاطر اینه که انگار ما وظیفه رو میدیم به ضمیر ناخودآگاهمون، وظیفه انجام دادن اون کار رو، و خودمون میپردازیم به فکر کردن یا انجام دادن کار دیگه، مثلا گوش دادن به دوستمون حین رانندگی یا فکر کردن راجع به برنامه‌ریزی‌های آتی. خب پس ما اینجوری متوجه میشیم که انگار یه بخشی از وجود ما هست که ما ازش خبر نداریم و گاهن نمیدونیم که چرا یه سری رفتارها رو ما انجام میدیم، رفتارهایی که انگار اصلا دست خودمون هم نیست و آنچنان کنترلی هم روش نداریم، ولی اون رفتارها رو انجام میدیم. یه سری فکرها میاد سر ما، یه سری احساسها داریم. چرا؟ واقعا چرا؟ چون بخشی از این سیستم روان ما در واقع برمیگرده به اون حالت ناهوشیاری که ما داریم و خودمونم ازش خبر نداریم. حالا چی توی این ناخودآگاه ما هست؟ از نگاه فروید، هر چیزی که ما باهاش مواجه میشویم از بد به تولد، متریال هایی که به اصطلاح شکل میگیرن توی ناخودآگاه ما، اینا به شکل های مختلف خودشونو نشون خواهند داد در آینده. جدا از اون تجربیات ما که اوایل کودکی هست، حتی ممکنه در بزرگسالی هم باشد، اما بیشتر در اوایل کودکیه که این سیستم شکل میگیره. جدا از تجربیات اولیه ما، یک سری از خواسته ها، امیال و نیازهای فیزیولوژیکی ما هم هستن که بیشتر هم همون داستان رفتار تکاملی هم پشت این قضیه هست که باعث می شود در واقع فرد بقاش حفظ بشه. این نیازها، این امیال، مثل نیاز به غذا خوردن، مثل رفتار مکیدن در واقع نوک سینه مادر، یا خب یه بچه 1 ماهه که چه عرض کنم 1 روزه، چه کسی به این یاد داده که این کار رو باید انجام بده؟ پس یه رفتار ناهوشیاره و خودش هم خبر نداره. توی این ضمیر ناخودآگاه ما تجربیات اولیه زندگیمون به علاوه امیال و نیازهای ما وجود داره. پس داخل ناخودآگاه ما چی وجود دارد؟ در ضمیر ناهوشیار ما چی وجود داره؟ تجربیات اولیه زندگی به علاوه امیال، آرزوها و نیازهایی که مربوط به بقای ما هست. این نیازها و این تجربیات شکل پویایی دارن، یعنی اینطوری نیست که ثابت بمونن، ممکنه به شکل‌های مختلف در بیان و فرد رو سوق بدن که یه جوری اون امیالش رو برآورده بکنن به شکل‌های مختلف، ولی اینطوری نیست که ثابت بمونه توی ناخودآگاه. یک نوع انرژیه، یک انرژی که هر لحظه میخواد بیرون بزنه و خودش رو به شکل رفتارهای درست یا نادرست نشون بده. میرسیم به داستان هوشیار. خب همینطوری که سیستم روان ما ضمیر ناخودآگاه، ضمیر ناهوشیار رو داره، ضمیر هوشیار هم داره. ضمیر هوشیار چیه؟ ضمیر هوشیار یعنی این شمایی که الان نشستی و داری با اختیار خودت این ویدیو رو میبینی. همین لحظه ای که تو داری فکر میکنی راجع به این که آهان من پاشم برم یه لیوان آب بخورم. خب در واقع اون گفتگوی درونی که تو با خودت داری و داری برنامه ریزی میکنی، یه جوری داری فکر میکنی در مورد گذشته، در مورد آینده، در مورد زمان حالت، اینا میشه در واقع مجموعی از فعالیت‌های ذهنی هوشیارانه که روشون اشراف داری.
و میتونی اونا رو کنترل بکنی. پس این هم شد ضمیر هوشیار ما. تا قبل از فروید مردم باور بر این داشتن که خودشون تصمیم گیرنده نیازهاشونن، تصمیم گیرنده آینده شونن، تصمیم گیرنده علایقشونن و خودشونن که روی رفتارشون کنترل دارن. در واقع قدرتی و فروید ازشون گرفت، انگار بهشون گفت که شما به عنوان انسان اینطوری نیست که آزادانه عمل کنید، در بند و اجبار ناخودآگاه هستید. و این باعث مخالفت‌های خیلی شدید و جدی با فروید شد. اوایل دوران حرفه‌ای فروید خیلی مخالفت‌ها باعث شد. میرسیم به ضمیر در واقع نیمه هوشیار. شما اینجا رو که مشاهده میکنین یک کوه یخ رو در نظر بگیرین، تصویرش هم مشخصه، دوستانی که دارن تصویر رو میبینن. این کوه یخ نوک قله‌اش که مشخصه و از آب زده بیرون میشود ضمیر هوشیار ما. و این قسمت که گاهی به چشم میاد، یعنی از این سطح آب بیرون میزنه و داخل میره مجدد، این میشود چی؟ ضمیر نیمه هوشیار ما. و اون بخش از کوه یخ که غرق این اقیانوسه و هیچ موقع قرار نیست بیاد بیرون و خیلی مقیاس بزرگتری از در واقع نوک قله دارد، میشود ضمیر ناهوشیار ما. چجوری ما میتونیم ضمیر نیمه هوشیار رو درونمون احساس کنیم؟ شده تا حالا یه موزیکی رو بخواین که بخونین ولی ریتمش یادتون میاد ولی اسم خواننده‌اش یادتون نمیاد، یا جمله هایی که توش به کار رفته یادتون نمیاد، فقط آهنگش یادتون هست، اون ریتمش یادتون هست. یا مثلا شده که یک ضرب المثلی رو یادتون بره ولی مفهومش توی ذهنتون باشد. یا شده تا حالا یک نفر رو ببینین ولی هر چقدر که فکر میکنین اسمش یادتون نیاد ولی چهرهش و خاطراتی که باش داشتین یادتون هست. این میشود چی؟ اون لایه ارتباط دهنده ضمیر هوشیار ما به ضمیر در واقع ناهوشیار. خب میریم جلوتر و در مورد ساختار شخصیت فروید صحبت خواهیم کرد. ایگو، سوپر ایگو و اید، هوشیار و ناهوشیار رو با هم دیگه متوجه شدیم. مونده این سه بخش. اید چیه؟ سوپر ایگو چیه؟ و ایگو چیه؟ میریم جلوتر و متوجه میشیم. کودک وقتی که متولد میشه تا چند سال اول زندگیش نهاده که بهش غلبه داره و کاملا بچه در ناخودآگاهش به سر میبره، اما رفته رفته با افزایش سن و تعالیمی که میبینه و آموزش هایی که توسط پدر مادرش و اطرافیانش درونی میکند، ناخودآگاه میاد و خود و فراخود یا همون ایگو و سوپر ایگو رو درونش شکل میده. در واقع بخش بزرگی از سیستم روان رو تشکیل میده، منبع انرژیه، یک هیولای وحشی، یک اسب وحشی که همش میخواد به لذت برسه. اصل لذت در اولویت رفتارهای اید هست. سایق‌های زیستی و سایق‌های روانی همه در بخش نهاد ما وجود داره و انگیزه ما تماما ریشه در اید دارد. تمام در واقع انگیزه ما، تمام سایق‌های ما. حالا این که گاهن در ابراز کردن یک رفتاری ما یک انگیزه اجتماعی داریم، این خودش یه مکانیزم دفاعیه که جلوتر راجبش در کلیپ‌های آتی صحبت خواهیم کرد. اما نهاد یا اید تأثیر بسیار زیادی
در شکلی شخصیت داره و اگر سرکوبیش زیاد باشد و فرد دچار تثبیت‌های مختلف شود، باعث میشه که دچار نوروز و سایکوز بشه، دچار اختلال‌های روانی شدیدی بشه. ما جلوتر در مورد مراحل رشد جنسی روانی فروید صحبت خواهیم کرد. رسیدیم به ایگو. اید یا نهاد بنابر اصل لذت بود و ایگو بنابر اصل واقعیت، و اون بخش منطقی ما، اون بخشی که decision making میکنیم، تصمیم گیری میکنیم، problem solving میکنیم، حل مسئله میکنیم، در این بخش قرار دارد و یه جوری میانجیگری میکند بین نهاد و سوپر ایگو که جلوتر راجبش توضیح میدیم، و هوشیاری و ناهوشیاری رو پردازش میکند و همینطور مکانیزم های دفاعی رو پیش میبره تا فرد اضطراب کمتری رو تجربه بکنه. بریم جلوتر در مورد سوپر ایگو. اون بخش اخلاقی ما، اون عذاب وجدان های ما، اون آموخته های اخلاقی و تربیتی ما که توسط پدر مادر یا افراد صاحب قدرت بوده، همه در سوپر ایگو شکل میگیره و در آینده ما، آینده در واقع بزرگسالی ما، نقش بسزایی داره توی کنترل کردن رفتار، افکار و احساسات ما. توی دوران کودکی شکل میگیره و نقش بسیار اساسی رو در شکلی شخصیت ما داره. هر کدوم از اینا، یعنی هم اید، هم سوپر ایگو، هم ایگو، نقش خیلی بالایی دارن توی شکلی شخصیت انسان و هر کدوم اگر مشکل دار بشوند فرد واقعا میلنگه. سوپر ایگو یک رفتار کنترلی رو داره و روی رفتار و نگرش و خواسته ها و ارزش ها و در واقع رفتار اجتماعی، مخصوصا رفتار اجتماعی فرد و نگرش اجتماعیش تأثیر بسزایی داره. خب رسیدیم به اضطراب. مفهوم اضطراب در نگاه فروید اصل جدایی ناپذیر سیستم روانه، یعنی انسان هر لحظه در همه جا اضطراب رو تجربه میکنه و حالا این انواع مختلف داره اضطراب که 3 بخش اصلی داره: اضطراب واقعی، اضطراب نوروتیک و اضطراب اخلاقی، که اضطراب اخلاقی است بخش سوپر ایگوی ما هست، نوروتیک انگزایتی هم از بخش اید یا نهاد ما و ریالیتی انگزایتی هم از سمت ایگو یا بخش خود ما هست. در واقع اضطراب یک تعارضیه بین 3 بخش وجودی شخصیت و واقعیتش اینه که هیچ موقع این 3 بخش با هم دیگه نمیتونن کنار بیان، مگر اینکه ایگو آنچنان رشد پیدا بکند که بتونه این تعارض‌ها و این اختلاف‌های اید و سوپر ایگو رو به صورت خیلی خیلی کنترل شده ای هدایت کند به سمت چی؟ یک موفقیت فردی و اجتماعی، که اینو تحت عنوان حالا مکانیزم‌های دفاعی حتما راجبش صحبت خواهیم کرد. خب رسیدیم به کاتارسیس یا همون سرمایه‌گذاری روانی. از نگاه فروید سیستم روان هر لحظه در حال سرمایه‌گذاری روی ابژه‌های مختلفه. ابژه چیه؟ ابژه هر چیزی است که سیستم روان، لیبیدو، به سمتش میرود. هر چیز ذهنی، هر کانسپتی، میتونه انسان باشه، میتونه اشیا باشه، میتونه حیوان باشه، میتونه یه مکتب فکری باشه، هر چیزی که توجه فرد بهش هست و نسبت بهش احساساتی داره، چه احساسات مثبت و چه احساسات منفی بعضن، ولی بیشتر احساسات مثبت هست که اینجا مورد توجه هست. از این سرمایه گذاری روانی یک مثال میزنم تا کاملا براتون جا بیفته. در شکست عشقی مشاهده میکنیم که ذهن تلاش میکنه که دوباره اون فرد رو
برگردونه به زندگیش، در صورتی که اختلاف ها انقدر زیاد بوده در اکثر مواقع که به شکست رابطه منجر شده. اما چی میشه که فرد تلاش میکنه که دوباره اون فرد از دست داده توی رابطه رو برگردونه به زندگیش؟ به خاطر سرمایه گذاری روانی که انجام داده. یعنی یکی از دلایل اصلیش این میتونه باشه. خب فرد بهش محبت کرده، توجه کرده، عشق داده، انرژیشو گذاشته، وقتشو گذاشته، یه جوری سرمایه گذاری کرده روی این ابژه. و وقتی که این ابژه با یه دعوایی از دست میرود، ذهن مقاومت میکنه در برابر از دست رفتن این سرمایه گذاری روانی. خیلی ممنونم که تا انتهای ویدیو با من همراه بودین. در ویدیوی بعدی ما میپردازیم به رشد روانی جنسی از منظر فروید. خوشحال میشم که سابسکرایب کنید و اون زنگوله رو بزنید تا اگر ویدیو آپلود شد حتما نوتیفیکیشنش بیاد و شما ویدیو رو از دست ندین. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ. سلام. امروز میخواییم در مورد یک مبحث بسیار بسیار جنجالی و بحث برانگیزه، Psychosexual Developmental Stages از فروید صحبت بکنیم. رشد روانی جنسی فروید، مراحلش رو با هم دیگه بررسی میکنیم، ولی برای درک عمیق‌تر این مطالب بهتره که از مفهوم لیبیدو با خبر باشیم. برای اینکه به این مطلب دسترسی داشته باشین میتونید که کلیپ قبلی رو مشاهده بکنید، من منشن میکنم اینجا. خب بریم که ببینیم داستان چیه. قبل از اینکه شروع کنم و در مورد این مراحل توضیح بدم، شما باید در نظر داشته باشین که لیبیدو تمرکزش توی هر مرحله توی مکانهای مختلفی از بدن هست. به خاطر همین نامگذاری که میشه مبتنی بر اون قسمتیه که لیبیدو بیشتری تجمع پیدا کرده و ارگانیسم یا همون کودک، نوزاد، از طریق برانگیخته شدن اون قسمت ها لذت کسب میکنه. اولین مرحله اورال استیج، مرحله دهانی که از بعد به تولد تا 18 ماهگی طول میکشه و کودک از طریق فعالیت دهانی با جهانش ارتباط میگیره، مثل خوردن، مثل گاز گرفتن، مثل مکیدن و هر چیزی رو انگار میخواد که از طریق دهانش تست بکنه و به این صورت در دنیای پیش رو ماجراجویی کنه. توی این مرحله اعتماد و بی‌اعتمادی شکل میگیره، مبحثی که اریکسون بهش خیلی اشاره داشت و کودک منتظره که توسط مادرش یا شیشه شیر تغذیه بشه و هر موقع که گرسنه باشد انتظار داره که به سرعت رفع نیاز بشه و اگر این فیدینگ یا تغذیه خیلی زیاد باشد یا خیلی کم باشد، کودک دچار تثبیت می شود، فیکستیشن دچار تثبیت میشه و این باعث می شود که در بزرگسالی نسبت به فعالیت‌های دهانی لذت بیشتری رو تجربه کنه در مقایسه با دیگر افراد، مثل حرف زدن، مثل غذا خوردن، مثل هله هوله خوردن، مثل بوسیدن، گاز گرفتن، مکیدن، مثل بعضا فوش دادن، فوش‌های رکیک. انگار اون تجمع لیبیدو هر بار که این اورال اکتیویتی انجام می شود، اون لیبیدو انگار آزاد میشه، فرد احساس لذت رو میکنه یا رفع تنش رو تجربه میکنه. این میشه چی؟ اورال استیج یا مرحله دهانی که اگر به صورت افراطی یا به صورت خیلی کم
کودک تغذیه شود یا خیلی زود یا دیر از شیر گرفته شود، کودک دچار فیکسیشن می شود و در آینده تبدیل میشه به شخصیت دهانی یا اورال پرسونالیتی. لازم به ذکره که شخصیت دهانی توی سکشوال اکتیویتی، توی فعالیت های جنسی، توی رابطه جنسی نسبت به افراد دیگه بیشتر تمایل داره که ارتباط دهانی باشد، نه اینکه فقط ارتباط دهانی باشد. از ارتباط دهانی در رابطه جنسی لذت خیلی بیشتری رو میبره نسبت به بقیه آدم ها. بریم سراغ مرحله بعدی. مرحله بعدی اینال استیج یا مرحله مقعدی هست، چیزی که نامگذاری می شود. از حدود 18 ماهگی تا 3 سالگی طول می کشه و بیشتر تمرکز این مرحله روی کنترلگری کودک، یعنی کودک برای اولین بار در عمرش یک چیزی رو میتواند کنترل بکند، حس کنترل بیشتری رو روی بدنش داره و با کنترل کردن مدفوعش احساس خودمختاری و خودمستقلی رو تجربه میکنه. اگر این مرحله تثبیت بشه، یعنی کودک موفق نشه که خیلی خوب کنترل بکنه مدفوعشو و توی موقعیت مناسبش مدفوع کنه، باعث می شود که در بزرگسالی احساس کنترل زیادی رو روی مسائل مختلف داشته باشه. اون دسته از بچه هایی که مدفوعشون رو نگه می دارن و مادرها تعجب می کنن که چرا این کارو داره میکنه این بچه، اینا در بزرگسالی تبدیل به یک فرد خسیس میشن، به یه فردی تبدیل میشن که از دست دادن خیلی واهمه داره، خیلی سختشه که چیزهایی که جمع کرده رو ببخشه، از دست بده، هدیه بده. بنابراین این مرحله تاثیر خیلی زیادی روی کنترلگری، روی وسواسی و روی خساست افراد داره. خب میرسیم به فالیک استیج، مرحله سوم رشد روانی جنسی، بین 3 تا 6 سالگی هست و عقده های اودیپ و الکترا توی این مرحله شکل میگیره. عقده اودیپ برای پسرها و عقده الکترا برای دخترها که جلوتر توضیحش رو میدیم. توی این دوره همانندسازی شکل میگیره، همانندسازی که پسر از پدرش داره و دختر از مادرش، و یک سری کنجکاوی ها و سوال های جنسی در این دوره در ذهن کودک شکل میگیره که باید والدین به درستی و متناسب با درک و فهم کودک به اونا پاسخ بدن. اگر پاسخ ندهند این کنجکاوی میتونه دردسر آفرینی کند. و در این مرحله یکی از بخش‌های مهم شخصیت از منظر فروید، یعنی سوپر ایگو، شکل میگیره که توضیحشو در کلیپ قبلی دادم. گاهن خودارضایی یا کنجکاوی‌هایی نسبت به بدن خودش هم در این سن 3 تا 6 سالگی برای بچه رخ میده که باید پدر مادر این قضیه رو به درستی مدیریت کنن. میرسیم به مرحله نهفتگی، لیتنسی استیج، که از 6 سالگی تا شروع دوران بلوغ هست و تمرکز بچه میاد دیگه روی مسائل اجتماعی، تکالیف مدرسه، پیدا کردن دوست، وقت گذروندن با دوستان. دیگه تمرکزش از روی بدن خودش میاد روی دنیای بیرون و کشف کردن دنیای بیرون. اگه عقده اودیپ برای پسرها و عقده الکترا برای دخترها خوب پشت سر گذاشته بشه، کم کم احساسات مثبت‌تری و کودک نسبت به والد همجنسش پیدا میکنه. یعنی احساس نزدیکی پسرها به پدرهاشون بیشتر میشه و احساس نزدیکی دخترها به مادرهاشون بیشتر میشه نسبت به مرحله قبلی. اما اگه این عقده ها به درستی پشت سر گذاشته نشن، یک خشم نهفته رو نسبت به والد همجنس خودش پیدا میکنه. میرسیم به مرحله جنیتال استیج، مرحله تناسلی که آخرین مرحله رشده که از بلوغ شروع میشه تا بزرگسالی ادامه داره و
تمرکز دوباره فرد میاد روی لذت جنسی و ایجاد رابطه بالغانه با جنس مخالفش. احتمالاً فروید باور داشت که رشد یک جامعه توی این مرحله نمود پیدا میکنه. نحوه درست برقرار کردن یک رابطه جنسی و ایجاد روابط بالغانه توی مرحله، افرادی که مراحل قبلی رو مثل مرحله دهانی، مقعدی و فالیک رو اگر درست پشت سر گذاشته باشن، یک ترکیب خوبی از بلوغ جنسی و اجتماعی رو خواهند داشت و از نظر احساسی میتونن که خیلی درست عمل بکنن، مخصوصا توی ارتباط گرفتن با جنس مخالف. مرحله تناسلی صرفاً به تغییرات فیزیکی مربوط نمیشه و درک بهتر فرد از تمایلات جنسیش اونجا نمایان میشه و اون فرد میتونه که به خواسته های خودش بیشتر توجه بکنه و به روش درست به این خواسته هاش برسه. توی این مرحله فرد خودش رو بیشتر کشف میکنه و روابطش رو قوی و معنادار میکنه. میتونه یک تعادل خوبی بین تمایلات جنسی و زندگی اجتماعی خودش برقرار کنه که موجب میشه زندگی شادتر و رضایت بخشی رو برای خودش و اطرافیانش فراهم کنه. عقده اودیپ رو خدمتتون توضیح میدم. عقده اودیپ در پسرها شکل میگیره. پسرهایی که سن 3 تا 6 سالگی رو دارن، توی این سن یک سری احساسات عاطفی و جنسی رو نسبت به مادرشون پیدا میکنن و یک سری احساسات خشم و رقابت رو نسبت به پدرشون ایجاد میکنن. پسر رفته رفته متوجه قدرت پدر در تصاحب کردن مادرش میشه و آروم آروم یک اضطرابی رو درون خودش ایجاد میکنه که نکنه پدر متوجه این احساسات نزدیکی با مادر شود و خشمگین شود و بخواهد که پسر رو اخته کند. اینو فروید میگه چی؟ اضطراب اختگی، ترس از نابود شدن آلت تناسلی توسط پدر به خاطر کشش هایی که پسر نسبت به مادر خودش داره. این می شود عقده اودیپ. بریم جلوتر در مورد عقده الکترا صحبت کنیم که در دختر خانم ها به وجود میاد. توی این دوره دختر یک سری احساسات حسادت و خشم رو نسبت به مادر خودش پیدا میکنه و از طرفی تلاش برای جلب توجه پدرشون و دریافت عشق پدرشون. پای همین قضیه خیلی رقابت میکنه با مادرش و اگر نتونه که به خوبی این دوره رو پشت سر بگذاره، تا آخر عمرش نسبت به مادرش و نسبت به افرادی که چهره مادرانه دارن در سیستم روانش دچار خشم و حسادت میشه. پنیس اینوی، احساس حسادت نسبت به پنیس یا همون آلت تناسلی مردانه است. یکی از جنجالی ترین و بحث برانگیز ترین مطالب نظریه فروید. فروید معتقد بود که به خاطر ارزش‌های اجتماعی و قدرت اجتماعی که جنس مذکر دارد، جنس مؤنث نسبت به این موضوع حسادت میکنه و احساس میکنه که جنس مذکر قدرت بیشتری رو داره و آرزو داره در ناخودآگاهش که ای کاش پسر میشد، ای کاش مرد میشد و میتونست به اون توانایی های اجتماعی که یک مرد دارد و به اون جایگاه اجتماعی که یک مرد دارد برسد. فمینیست رادیکال، زنهایی که به صورت افراطی نسبت به مردا خشم دارن، معتقده که اونا از پنیس اینوی بیشتری رنج میبرن و حسادت خیلی بیشتری میکنن به قابلیت های یک مرد. نظریه فروید همیشه بحث برانگیز بوده. چرا؟ چون اعتقاد بر این بود که هر نظریه علمی باید یک پژوهش تجربی منظمی رو داشته باشد، ولی خب نظریه فروید بیشتر نتیجه اون مشاهدات بالینی خودش بوده و ریپورت هایی که داشته و حالتی از کیس استادی و خودکاوی هایی که داشته همه جمع شدن و چنین نظریه‌ای رو فروید ارائه داد، اما بدون بیس پژوهشی که برای هر نظریه بسیار بسیار مهم. به طور کلی ابعاد مختلف نظریه فروید همیشه با انتقادهای مختلفی
و شدیدی روبرو بوده، مخصوصا نظریه مراحل جنسی روانیش و همون داستان عقده اودیپ، تعاملاتی که یک پسر در اون سن نسبت به مادرش داره یا یه دختر نسبت به پدرش داره از سمت جامعه پذیرفته نبود و همین موردها باعث می شد که نگرش نسبت به ایده های فروید همیشه حالتی از دو سویه باشد. بعضیا باش موافق بودن و بعضیا باش مخالف. میرسیم به انتهای ویدیو. خیلی ممنونم که با من همراه بودین تا به اینجا. ویدیوی بعدی در مورد مکانیزم های دفاعی هست. حتما سابسکرایب کنید و اون زنگوله رو بزنید تا ویدیو رو از دست ندید. فعلا روزتون بخیر باشه. خب دوستای عزیز، سلام. امروز میخوایم در مورد مکانیزم های دفاعی در نظریه فروید صحبت بکنیم. همینطوری که میدونیم فروید شخصیت انسان رو به 3 بخش تقسیم میکنه: خود، نهاد و فراخود یا اید، ایگو، سوپر ایگو. و مکانیزم های دفاعی در بخش خود یا ایگو هستن و اونجا به صورت ناخودآگاه عمل میکنن. مکانیزم های دفاعی یک فرآیند روانشناختی هستند که به عنوان سپر محافظ در برابر عوامل استرس‌زا و تهدیدهای مختلف سلامت روان عمل میکنن. این مکانیزم ها در زیر سطح هوشیاری فرد عمل میکنه، یعنی به صورت ناخودآگاه و خودکار، اتوماتیک وار به سری سازوکارها رو پیش میگیره که این سازوکارها باعث میشوند که فرد در برابر اضطراب‌های درک شده کمتر آسیب ببینه. یک جوری تحریف واقعیت‌ها رو به همراه داره، تغییر ادراک، احساسات و رفتار. پس متوجه شدیم که مکانیزم‌های دفاعی یک استراتژی روانشناختیه که توسط افراد به صورت ناخودآگاه در برابر اضطراب، پریشانی و تهدیدهای عزت نفس به کار میره و ممکنه فرد اصلا ازش خبر نداشته باشه. این مکانیزم‌ها به صورت خودکار عمل میکنن و باعث تغییر ادراک و احساسات و رفتار افراد میشن. ریشه های مفهوم مکانیزم های دفاعی در نظریه فروید، اما بعدها مفهوم مکانیزم های دفاعی توسط افراد دیگه گسترش بیشتری پیدا کرد. در این ویدیو ما میخوایم در مورد مکانیزم های دفاعی که در نظریه فروید است صحبت بکنیم. در اصل کاهش پریشانی روانی و حفظ تعادل درونی در افراد. این مکانیزم ها به صورت ناخودآگاه عملی می شود، نه به صورت خودآگاه. یعنی فرد از انجام دادن اینا با خبر نیست، ولی به صورت ناخودآگاه برای حفظ اضطراب و حفظ عزت نفسش از اونها استفاده میبره. این هم اضافه کنم که به طور کلی مکانیزم‌های دفاعی یا سازگار هستند، تطبیقی هستند یا ناسازگار هستند. تمایز بین مکانیزم‌های دفاعی سازگار و ناسازگار خیلی مهمه. مکانیزم‌های دفاعی سازگار مثل شوخ طبعی و نادوستی باعث مقابله مؤثرتر و انعطاف‌پذیر روانی بیشتری در ما میشه، اما مکانیزم‌های ناسازگار مثل اجتناب یا پس‌رفت و چیزهایی که توی این ویدیو می‌خوایم راجعشون صحبت بکنیم میتونن مانع رشد عاطفی و عملکرد بین فردی بشن. تشخیص تفاوت این دو دسته خیلی مهمه و افراد سالمتر از مکانیزم‌های دفاعی سازگار استفاده میکنن. بریم سراغ مکانیزم‌های دفاعی رایج در نظریه فروید. اولی انکار بخشی از واقعیت یا تمام واقعیت برای حفظ عزت نفس و کاهش اضطراب که به صورت ناخودآگاه عمل میکنه. یعنی فرد از وجود این مکانیزم چندان با خبر نیست. مثل زمانی که فرد دچار اعتیاد به مشروبات الکلیه و میگه که
این مصرف مشروب برای من هیچ مشکلی به وجود نیاورده، اما واقعیت چیز دیگه ایه، اما فرد نمیخواد که این واقعیت ها رو ببینه و بپذیره. مورد دوم از مکانیزم های دفاعی رایج در نظریه فروید فرافکنیه. زمانی که شخص فکر، احساسات یا انگیزه غیر قابل قبول خودش رو به دیگران انتقال میده و اینجوری از احساس گناهش کاسته میشه. مثل فردی که داره خیانت میکنه و از این خیانت احساس گناه رو داره، در عوض شریک زندگیش رو متهم به خیانت میکنه و یه جوری میخواد سر در بیاره از خیانت کردنش. مورد سوم از مکانیزم های دفاعی عقلانی سازیه. زمانی که شخصی توضیح یا دلایل منطقی ارائه میده تا رفتار و احساسات غیر قابل خودش رو خیلی خوب جلوه بده. مثل اون دانش آموزی که مطالعه کافی نکرده، میره امتحان میده، امتحانش هم میفته، ولی در نهایت میگه که سوالاتی که طرح شده ناعادلانه بوده، سخت بوده و دلیل عدم موفقیتش توی امتحان رو میندازه گردن استاد. میرسیم به یکی دیگه از مکانیزم های دفاعی در نظریه فروید، رگرشن، رگرس یا بازپسروی یا پسروی. چه زمانی اتفاق میفته این مکانیزم؟ زمانی که فرد در یک شرایط استرس‌زای بسیار شدیدی هست، دوران سختی رو پشت سر میگذاره و رفتار شبیه رفتار دوران نوجوانی یا حتی دوران کودکیش میشه. مثل یک بزرگسالی که توی شرایط استرس‌زای شدید شروع میکنه به ناخن جویدن یا مکیدن انگشت شستش. یه پژوهش جالبی رو میخوندم، افرادی که دچار ورشکستگی مالی میشن یا دچار تهدید جانی میشن، شکل خوابشون عوض میشه و شبیه دوران کودکیشون، دوران جنینی میخوابن. یعنی به پهلو و دست و زانو جمع، همینطوری که توی تصویر میبینید. یا خیلی گرایش دارن به اینکه لحظات بیشتری رو در خانه مادریشون یا کنار خانواده، کنار پدر مادرشون سپری بکنن با اینکه سنشون زیاده. مکانیزم بعدی اینتלקچوالیزیشنه. زمانی اتفاق میفته که شخص به جای اینکه بپردازه به احساسات منفی اون اتفاق، سعی میکنه که به صورت منطقی با این قضیه کنار بیاد. مثل زمانی که دکتر بهش تشخیص سرطان میده، میگه تو سرطان داری، اما ایشون به جای اینکه واکنش احساسی داشته باشه، میشینه راجع به سرطان تحقیق میکنه و اینجوری به صورت منطقی با قضیه کنار میاد. مکانیزم دفاعی بعدی از نظریه فروید ریاکشن فورمیشن هست یا مکانیزم دفاعی وارونه سازی. در واقع معکوس کردن احساساتی که ما نسبت به یه فرد داریم و خودمونم از این قضیه با خبر نیستیم و به صورت ناخودآگاه این اتفاق میفته. من همیشه توی جلسات این مثال رو میزنم. من یکی از مراجعینم فوق‌العاده یک خانم هدفمند توی زندگی بود که توی تحصیلش، توی کارش موفق بود و اهداف خیلی بلند پروازانه رو داشت. واقعاً هم خیلی باهوش بود، اما ایشون ازدواج میکنه و بچه دار میشه. داستان حاملگی و بچه داری باعث میشود که ایشون از اهدافش دور بمونه و یه جوری جلوی پیشرفتش گرفته میشه. به بنده مراجعه میکنه و مشکلش این بود که شدیداً به پسرش وابسته شده و همینطور پسرش رو به خودش وابسته کرده. داستان برمیگرده به ریاکشن فورمیشن. یعنی وقتی که ما میبینیم این خانم به خاطر بچه دار شدن نتونسته به اهدافش برسه، دچار ناکامی شده. این ناکامی باعث تجربه هیجان خشم شده، خشمی که نسبت به چه کسی دارد؟ نسبت به بچه خودش داره. اما به عنوان مادر نمیتونه اینو بپذیره که از دست بچهش خشمگین باشه. این خشم رو میاد ریاکشن فورمیشن میکنه، تبدیلش میکنه به عشق و محبت بیش از حد و این گونه باعث میشه که وابستگی صورت بگیره.
و توی اعماق ناخودآگاهش یه جوری از اون بچهش انتقام میگیره. تو نذاشتی که من به اهدافم توی زندگی برسم، و به دنیا آوردنت من نتونستم به اهدافم توی زندگیم برسم. حالا من تو رو انقدر وابسته خودم میکنم که بشی یه شخصیت وابسته ضعیف که تو هم نتونی رشد بکنی و توی زندگیت پیشرفت کنی. مکانیزم دفاعی بعدی سابلیمیشن یا تسلیت. یعنی چی؟ یعنی نسبت دادن شهوات و امیال فردی غیر قابل قبول به فعالیت‌های مورد قبول فرهنگی، به یک سری ارزش‌های مورد قبول فرهنگی. مثل یک آقایی که برای ثوابش میره چند تا زن صیغه میکنه و توجیهش اینه که من دارم به این خانم ها لطف میکنم، اینا نیاز مالی دارن و با ازدواج موقت با این خانم ها من دارم زندگیشون رو سر و سامون میدم و برای ثوابشه که دارم این کارو میکنم. این فرد در حال استفاده از مکانیزم دفاعی سابلیمیشن هست یا تسلیم. مکانیزم بعدی سرکوبه. فرد نمیخواد که با یک سری افکار و احساسات و خاطرات روبرو بشه، پس اونا رو سرکوب میکنه و میفرسته توی ناخودآگاهش و اجازه پردازش هوشیارانش رو بهشون نمیده و هر چیزی که باعث یادآوری اون خاطرات یا اون افکار و احساسات شود رو انکار میکنه، سرکوب میکنه و اجتناب میکنه ازش. و مورد نهایی مکانیزم دفاعی جابجاییه که فرد احساسات مثبت یا منفی که بیشتر اینجا احساس منفی هست رو به فرد دیگه ای انتقال میده. مثل یک کارمندی که توی محیط کارش داره کارش هم خوب انجام میده اما توسط رئیسش مورد بدرفتاری قرار میگیره، مورد بی‌احترامی قرار میگیره، نسبت به رئیسش خشم داره اما این خشمش رو نمیتونه ابراز بکنه، میاد توی خونه و سر همسرش خالی میکنه این خشمو، همسرش هم سر بچه‌هاش خالی میکنه این خشمو و بچه‌هاش هم سر اسباب بازیاشون این خشمو خالی میکنن. جابجایی بیشتر در هیجان خشم صورت میگیره اما ممکنه در احساس محبت و عشق هم اتفاق بیفته. این شد مکانیزم‌های دفاعی در نظریه فروید. فهم مکانیزم‌های دفاعی یک بینش با ارزشی به ما میده تا بتونیم رفتارمون رو کنترل بکنیم، احساسمون رو کنترل بکنیم، ببینیم که این رفتاری که از ما سر زد آیا ریشه در مکانیزم‌های دفاعی داره یا نه یک رفتار هوشیارانه است که با عقل و منطقمون، با انتخابگریمون اون رفتار رو انجام دادیم. سود و زیانی که این وسط میکنیم خیلی مهمه. این رفتار ما به سود و زیان چه کسی هست؟ آیا به خودمون یا بقیه آسیب میزنه یا خیر؟ این بینش‌ها میتونه ما رو کمک بکنه در مسیر رشدی که برای خودمون پیش گرفتیم. هر چقدر که ما بپردازیم به رشد خودمون، بپردازیم به روبرو شدن با نقص‌های خودمون، پذیرش اونا و رفع این نقص‌ها، همونقدر توی زندگیمون تاثیر مثبتش رو، توی روابطمون تاثیر مثبتش رو می‌بینیم و در نهایت احساس خوب و خوشبختی رو داریم اگر بتونیم که واقعیت‌ها رو ببینیم، واقعیت‌هایی که برای اکثر آدم‌ها سخته دیدنشون، روبرو شدنشون، پذیرششون. یک شهامت بزرگی رو میخواد روبرو شدن با این نقص‌های درونی. خیلی خوشحال شدم که تا انتها با من همراه بودین. در ویدیوی بعدی میپردازیم به روش درمان خاص فروید یا همون روانکاوی کلاسیک. حتما سابسکرایب کنید و اون زنگوله رو بزنید تا اگر ویدیوی بعدی آپلود شد ما از دست ندید. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ. سلام، روزتون بخیر. امروز میخوایم در مورد روش درمان زیگموند فروید صحبت بکنیم، یعنی روانکاوی کلاسیک. این روش درمان مثل تمام
روش‌های درمانی دیگر مثل تمام رویکردها یک سری پیش‌فرض‌ها داره که این پیش‌فرض‌ها رو با هم دیگه مرور می‌کنیم و برخیش رو به تفصیل در موردشون صحبت می‌کنیم. حالا این اصول چیه؟ با هم دیگه چک می‌کنیم. یکی از پیش‌فرض‌های مهم تأثیر ضمیر ناهوشیاره. فعالیت‌ها، کارها، تفکر، احساسات همه شکل گرفته توسط تعارض‌ها و امیال ناخودآگاهه. این یکی از پیش‌فرض‌های این روش درمانه. یکی دیگه از پیش‌فرض‌ها early childhood experience، یعنی تجربیات اولیه دوران کودکیه. همینطوری که میدونین فروید اعتقاد داشت که در 5 سال اول زندگی شخصیت انسان شکل میگیره. بنابراین تجربیات اولیه زندگی بسیار مهمه در روانکاوی کلاسیک. مورد بعدی مکانیزم های دفاعیه که در یک ویدیو کامل در مورد مکانیزم های دفاعی توضیح دادم. البته مکانیزم های دفاعی که در نظریه فروید هست. مورد بعدی ساختار ذهن که همون داستان ایگو و سوپر ایگو هست، داستان کوه یخ و در واقع استانداردهای اخلاقی، اصل واقعیت و اصل لذت و تعاملی که این سه بخش با هم دیگه دارن در روانکاوی کلاسیک مورد توجهه. اصل بعدی جبر روانیه، یعنی تمام رخدادها و رویدادهای ذهنی ما ریشه در ضمیر ناخودآگاه و گذشته ما داره. مورد بعدی نمایه‌های این تعارض‌های ناهوشیار هست که توسط رویاها، اشتباهات لبی و همینطور مشکلات روحی روانی خودشون رو نشون میدن. رول آف سکشوالیتی یکی از اصل‌های مهم در روانکاوی کلاسیک فعالیت جنسی، سایق جنسی یا همون لیبیدو پشت پرده تمام رفتارها و تعارضهای سیستم روان شناخته میشه. من در یک ویدیو مفصل در مورد لیبیدو صحبت کردم، منشنش میکنم تا دوستان ازش استفاده ببرن. مورد بعدی گسترش لیبیدو هست، یک اصل دیگه‌ای که باید ما در نظر بگیریم در درمان روانکاوی کلاسیک، یعنی گسترش لیبیدو در حوزه خلاقیت، لذت بردن و همینطور داستان خود مراقبتگری. اصل دیگه‌ای که ما باید در روانکاوی کلاسیک در نظر بگیریم دید یک پارچه‌ای که باید ما به انسان داشته باشیم. این دید میتونه ما رو خیلی کمک بکنه در پیدا کردن مسیر درمان. چرا؟ چون فروید انسان رو به عنوان یک کل در نظر میگیره و تمام این اجزاء سگانه‌ای که در ساختار ذهن ازشون یاد میبره همه در تعامل با همدیگه رفتار انسان رو شکل میدن. پس اصل یک پارچگی یکی از اصول مهم در روانکاوی کلاسیکه. و یه نکته خیلی مهم در مورد تأثیری که روانکاوی کلاسیک روی درمانهای بعدی گذاشت بسیار بسیار مهمه. در شکل دادن روان درمانی مدرن بیشتر حالا توی حوزه روانپویشی تأثیر کار فروید غیر قابل انکاره و میتونیم بگیم که اون ریشه اصلی درخت روان درمانی پویشی ریشه در روانکاوی کلاسیک داره. نقش ناخودآگاه در درمان روانکاوی کلاسیک بسیار مهمه. بخش پنهان ذهن، فروید معتقد بود که این بخش حاوی افکار و احساساتیه که ما آگاهی چندانی نسبت بهشون نداریم اما همچنان بر نحوه رفتار و احساس ما تأثیر میذارن. این افکار و احساسات معمولاً از دوران کودکی ناشی میشه، به خصوص اگر تجربیات بدی رو پشت سر گذاشته باشیم. این افکار و احساسات پنهان اگر باهاشون ما روبرو نشیم میتونن مشکلات جدی واسه ما ایجاد بکنن. بنابراین در درمان
کلاسیک، در درمان روانکاوی کلاسیک سعی میشه که به مردم کمک بشه تا در مورد این افکار و احساسات پنهانشون صحبت بکنن و با اونا روبرو بشن و همین امر باعث میشه که اینا احساس خیلی بهتری نسبت به خودشون داشته باشن و درک بهتری رو از خودشون داشته باشن و منشأ مشکلاتشون رو ببینن و باش روبرو بشن. از راه‌های مختلفی به ریشه این افکار احساسات پنهان میرسیم، از طریق فری اسوسییشن یا همون تداعی آزاد، از طریق تجزیه و تحلیل رویاها و همینطور بررسی کردن اشتباه‌های لوپی یا لغزش‌های فرویدی. با انجام این کارها افراد میتونن که بیشتر خودشونو بشناسن و به چرایی کارهاشون بیشتر پی ببرن. فروید معتقد بود که افکار و احساسات پنهان معمولا در رفتار و احساسات روزمره ما خودشونو نشون میدن. با مشاهده این رفتارها که به شکل الگو در میان، ما میتونیم در مورد خودمون و اینکه چرا این کار رو انجام دادیم بیشتر یاد بگیریم. پس به طور کلی مواجهه شدن با این بخش ناخودآگاه باعث میشه که ما زندگی شادتر و رضایت بخشی رو داشته باشیم. خب بریم سراغ فری اسوسییشن یا تداعی آزاد. تداعی آزاد یک روش ویژه در درمان روانکاوی کلاسیکه که به مراجعین کمک میکنه ضمیر ناخودآگاه خودشون رو کشف کنن. فرد به خودش اجازه میده که افکارش بدون توقف یا نگرانی در مورد قضاوت یا در مورد اینکه آیا این حرف منطقی یا اخلاقی هست یا خیر، در مورد این افکار صحبت بکنه. اجازه بده که این افکار جریان پیدا بکنه و راجع به اینا صحبت بکنه. پس فرد توی شرایطی قرار میگیره که هرچی اومد به ذهنش رو بیان کنه، حتی اگر اون فکر عجیب باشه، غیر اخلاقی باشه یا تصادفی باشه. فروید معتقد بود که حتی کوچکترین فکر یا احساسات در مورد اون فکر میتونه یک سرنخ مهم باشه برای کشف کردن تعارض‌های ناخودآگاه افراد. با انجام تداعی آزاد افراد میتونن دفاعهای معمول خودشون رو دور بزنن و باعث میشه که فرد بهتر و راحت‌تر با اون تعارض‌هاش روبرو بشه. روانکاو حین تداعی آزاد به دقت به حرفای مراجعه کننده گوش میده و به دنبال الگوها و سرنخ‌ها میگرده توی این صحبت‌ها. این الگوها میتونن نشون دهنده یه چیزی باشن که اون فرد درونش گیر کرده و آزار میبینه، ناراحته، یا ممکنه چیزی باشه که به صورت ناخودآگاه داره باش دست و پنجه نرم میکنه و خودش متوجه نیست. پس روانکاو با ایجاد یه فضای امن و قابل قبول و بدون قضاوت به مراجعین کمک میکنه که آزادانه در مورد افکارشون صحبت بکنن، در مورد احساساتشون نسبت به افکارشون صحبت بکنن و از طریق این صحبت کردن به سرنخ‌های با ارزشی میرسه. در واقع اینطوری میتونم بگم که تداعی آزاد یک سفر به ضمیر ناخودآگاهی که روایتگرش خود اون فرده و تراپیست مشاهده‌گره. میرسیم به مفهوم انتقال در روانکاوی کلاسیک بسیار کاربرد داره، علیرغم اینکه برخی از رویکردهای درمانی سعی میکنن که از انتقال استفاده نکنن، ولی در روانکاوی کلاسیک از انتقال استفاده میشه و روانکاو کلاسیک انتقال رو یک فرصت خوبی میدونه و ازش استفاده میکنه برای کشف تعارض‌های رفتاری و احساسی عاطفی مراجعه کننده. فروید متوجه شد که گاهی اوقات بیمارا به یه شیوه خاصی با افراد مهمشون، مخصوصاً والدینشون، ارتباط میگیرن و گاهی وقتا روانکاوشون رو هم در همون جایگاه روانی قرار میدن و با روانکاوشون هم چنان رفتار میکنن که با پدر مادرشون یا افراد مهم زندگیشون رفتار میکردن و ممکنه که همون احساساتی رو که نسبت به افراد مهم زندگیشون داشتن رو نسبت به
روانکاو خودشون هم داشته باشن. برای مثال اگه شخصی با مادرش رابطه نزدیکی رو داشته، ممکنه که این نزدیکی رو مشابهاً با درمانگر خودش هم احساس کنه. یا اگر رابطه بدی رو با پدرش داشته، ممکنه که نسبت به درمانگر حس خشم رو داشته باشه. پس این احساسات و الگوهای رفتاری ممکنه که بر نحوه ارتباط با روانکاو تاثیر بذاره. باز پخش شدن یک سری الگوهای قدیمی در موقعیت‌های مشابه و جدید. پس وقتی این اتفاق میفته بهش میگیم انتقال. انتقال به روانکاو کمک میکنه تا یه نگاه اجمالی به گذشته رفتاری اون مراجعه کننده داشته باشه و کمک میکنه تا احساسات و کشمکش‌های درونی اون فرد رو بیشتر درک بکنه. دقت روانکاو روی این که مراجعه کننده چجوری داره تراپیستش رو میبینه باعث میشه که خیلی سریعتر و بهتر تعارض‌های پنهان مراجعش رو کشف بکنه. فروید معتقد بود که استفاده از انتقال میتونه به رشد و بهبود عاطفی بیماراش خیلی کمک بکنه. گاهی وقتا انتقال باعث میشه که مراجعه کننده بیش از حد از درمانگرش انتظار داشته باشه یا اونو یه فرد کاملی ببینه که این میتونه خیلی مشکل ایجاد بکنه. روانکاو باید خیلی مراقب این قضیه باشه و حد و مرزها رو تعیین بکنه تا درمان متمرکزتر و مفیدتر پیش بره. به طور کلی انتقال به مراجعین کمک میکنه تا بیشتر درباره خودشون یاد بگیرن و از نظر عاطفی نسبت به خودشون و نسبت به افراد مهم زندگیشون احساس بهتری داشته باشن. این بخش مهمی از درمانه که منجر به رضایت بیشتر در مسیر رشد میشه. میریم سراغ تجزیه و تحلیل رویا. تفسیر رویا بخش مهمی از درمان فرویده که به ما کمک میکنه افکار و احساسات پنهان خودمون رو بیشتر درک بکنیم. در واقع یک جمله معروفی داره زیگموند فروید که میگه رویا شاهراه ورود به ضمیر ناخودآگاه است. شاهراه یعنی در واقع بزرگترین راهی که ما میتونیم به ضمیر ناهوشیارمون برسیم تفسیر رویاهامون هست، تفسیر اون خوابهایی که میبینیم. فروید معتقد بود که رویاها تصادفی نیستن، اونا معانی عمیقی دارند و یک سری پیامهایی دارن که ما باید اونا رو ببینیم و درک بکنیم، باید پیداشون کنیم این پیامهای ناخودآگاه رو و چیزهایی که به ما نشون داده میشه توی رویا در بیداریمون متوجهشون نیستیم. فروید معتقد بود که خواب ما دو بخش داره، بخش محتوای آشکار و بخش محتوای نهفته. یعنی ما یه شکلی رو میبینیم اما این شکل یک معنایی درونش هست. محتوای آشکار مثل تصاویری که میبینیم، اتفاقهایی که میفته درون اون رویا، اما محتوای نهفته معنای پنهان پشت این تصاویر و رفتارها و اتفاقهایی که ما میبینیم توی خوابمون. فروید فکر میکرد که رویاها توسط چیزهایی شکل میگیره که ما از اونها آگاهی نداریم، مثل آرزوهای پنهانمون یا خاطرات فراموش شده و مشکلات حل نشده. روانکاو با تفسیر و تجزیه تحلیل این رویاها پی میبره که این رویاها چی دارن به ما میگن. فروید معتقد بود که برخی از نمادها و مضامین مثل مفهوم مرگ یا احساس قدرت توی رویاها بیشتر تظاهر پیدا میکنه. همینطور داستان مسائل جنسی. این نمادها معمولا برای هر یک از ما بسته به تجربیات و احساساتی که داریم میتونه معانی شخصی داشته باشه. با درک این معانی شخصی ما بیشتر خودمون رو میشناسیم و باعث میشه که به ریشه خیلی از تعارض هامون برسیم، یک بینشی نسبت به این تعارض ها پیدا میکنیم و همین کشف کردن باعث رشد عاطفیمون میشه. تفسیر رویا به ما قدرت
درک بیشتر خودمون رو میده. همینطور باعث افزایش کیفیت زندگیمون در فضای واقعی تر میشه. میرسیم به اصل مقاومت در درمان روانکاوی کلاسیک که این مفهوم توی رویکردهای دیگه هم خیلی مورد استقبال قرار گرفته. مقاومت یک ایده اصلی توی روان درمانی فرویدیه که مقاومت یک راه خیلی طبیعیه برای افراد تا از مواجه شدن با چیزهای دردناک یا ترسناک در ضمیر ناخودآگاهشون اجتناب کنن و یه جوری خودشون رو محافظت کنن از این روبرو شدن. اساساً این راهیه که مردم از برخورد با چیزهایی که باعث ناراحتیشون میشه اجتناب میکنن. پس هیچ چیز کاملا طبیعیه. این مقاومت میتونه به روش‌ها و شکل‌های مختلفی باشه. مثلا ممکنه که مراجعه کننده وسط جلسه سکوت کنه، حرف نزنه یا در مورد مشکلش حرف نزنه، در مورد یک موضوعات کم اهمیت تر حاشیه بره. یا ممکنه که یک سری احساس خشم پیدا کنه نسبت به تراپیستش یا اونو خیلی مورد سوالهای مختلف قرار بده، یا ممکنه که کار تراپیست رو بیارزش جلوه بده یا اونو خیلی سوال پیچ کنه یا در مورد روش درمانش هی انتقاد بکنه یا خیلی دیر سر جلسه حاضر بشه یا جلساتش به تعویق بندازه. فروید مقاومت رو این مشکل بزرگ توی فرایند روانکاوی میدونه که از ریشه یابی مسائل و پیشرفت درمان جلوگیری میکنه. یکی دیگه از اصول کاربردی روانکاوی کلاسیک تجزیه و تحلیل و تفسیر مکانیزم‌های دفاعیه. من در مورد مکانیزم‌های دفاعی و انواع این مکانیزم‌های دفاعی در یک ویدیو صحبت کردم، اونو منشنش میکنم که در صورت نیاز اون رو هم مشاهده کنید. در درمان روانکاوی کلاسیک درک این مکانیزم‌های دفاعی خیلی مهمه و درمانگر به مراجعه کنندش کمک میکنه که این مکانیزم‌های دفاعی رو ببینه و متوجه بشه که چجوری این سازوکار باعث میشه که واقعیت‌ها رو نادیده بگیره یا اونا رو جور دیگه‌ای تفسیر بکنه. درک این مکانیزم‌های دفاعی خیلی مهمه. روانکاو به مراجعه کننده کمک میکنه که این مکانیزم‌های دفاعی رو هر کدومشو که داره درون خودش ببینه و اونا رو بیشتر بفهمه، بیشتر باشون روبرو بشه تا متوجه این موضوع بشه که چجوری بخشی از واقعیت‌ها رو فقط داره میبینه یا اصلا کل واقعیت رو جور دیگه‌ای تفسیر میکنه. با درک مکانیزم‌های دفاعی افراد میتونن دفاعهای ناسالم رو کنار بذارن و از نظر عاطفی رشد بهتری رو داشته باشن. میرسیم به تخلیه هیجانی. توی درمان روانکاوی کلاسیک خیلی مهمه که احساسات و هیجانات ایجاد شده تخلیه بشن. هیجانات و احساساتی که در لابلای تجربیات و خاطرات گذشته دفن شده. تخلیه هیجانی باعث میشه که فرد احساس خیلی بهتری و نسبت به اون خاطرات تلخ داشته باشه. توی درمان هدف اصلی کمک به مراجعینه که از نظر عاطفی خیلی احساس بهتری داشته باشن. در فضایی قرار میگیرن که با احساسات عمیق که ممکنه درون خودشون دفن کردن روبرو بشن و اونا بیشتر درکش بکنن و باش مواجه بشن، شده گریه بکنن، شده عصبانی بشن، شده ابراز تنفر بکنن و بعد از تخلیه هیجانی نسبت به اون موضوع احساس سبکتری کنن. با برخورد با این مسائل هیجانی حل نشده افراد میتونن تغییرات بزرگی درون خودشون ایجاد بکنن در نحوه تفکر و احساسشون. فروید و روش درمانش خیلی تاثیر زیادی روی رویکردهای درمانی بعدی گذاشت. یک سری اصول رو بهشون اشاره کرد که این اصول همچنان توی اکثر رویکردهای درمانی وجود داره، اما یه سری انتقادها میشه که انگار فروید فقط به یک سری بخش‌های خاص مثل پرخاشگری و روی مسئله میل جنسی تمرکز بیشتری داشت یا روی رویاها خیلی
تمرکز داشت و اونا خیلی بها میداد و به بخش‌های مهم دیگه زندگی انسان توجه نداشت. اما واقعیتش اینه که ما الان توی این عصر داریم صحبت میکنیم و درمانهای الان رویکردها خیلی تکامل یافته تر هستن، خیلی وسیع تر هستن و ایده های مختلفی رو شامل میشن. بنابراین ما اینو باید در نظر داشته باشیم که اگر فروید تا الان زنده بود احتمال خیلی زیاد روی کرده درمانیشو خیلی گسترش میداد، خیلی بالو پر بهش میداد، خیلی اصلاحات داشت. ما داریم در مورد فرویدی صحبت میکنیم که در واقع اولین نفری بوده که نظریه روان درمانی رو ارائه میده. بنابراین درمانهای مدرن تر خب به طبع خیلی کامل ترن، ولی اون تأثیری که فروید روی روان درمانی گذاشت، روی کردهای بعدی گذاشت، غیر قابل انکاره و ارزش خیلی بالایی داره. خیلی خوب دوستان، به انتها رسیدیم. خیلی ممنونم که مثل همیشه تا انتهای ویدیو با من همراه بودین. در ویدیوی بعدی ما میخوایم به آثار و کتاب‌های فروید بپردازیم و اونا رو مختصرا هر کدومشون رو توضیح بدیم، البته اون کتاب‌هایی که مهمتر از بقیه هستن رو. پس حتما سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا از ویدیوی بعدی جا نمونید. خسته نباشین. خدا نگهدار. دوستان عزیز سلام، خیلی خوش برگشتین. امروز میخوایم در مورد کتاب‌های مهم زیگموند فروید با هم صحبت بکنیم و یه توضیح مختصری برای هر کدوم بدیم. پس با من همراه باشین. با کتاب تفسیر رویا شروع میکنیم. شاید بگم که مشهورترین کتاب زیگموند فروید سال 1899 منتشر میشه و فروید در مورد رویا و تفسیر رویا صحبت میکنه و اونجا ضمیر ناهوشیار رو به مردم توضیح میده. بیان میکنه که رویا دو نوع محتوا داره، محتوای آشکار و محتوای پنهان. محتوای آشکار چیزیه که ما میبینیم و محتوای پنهان معناییه که پشت اون اشکال، اتفاقها و افرادیه که ما توی رویا اونا رو میبینیم. فروید معتقد بود که رویا یک کاری انجام میده، یک دلیلی داره. یک رویا وقتی که ما میبینیم حتما یک دلیلی داره. اینطوری نیست که بی دلیل ما یک رویایی رو ببینیم. یک کاری هست که داره انجام میده این رویا، که بیشتر خودش رو توی برآورده کردن آرزوها نشون میده. فروید معتقده که رویاها یک سری آرزوهای پنهان رو انگار به حقیقت میپیوندند در عالم خیال. فروید معتقد بود که رویاها مانند آرزوهای پنهانی هستند که به حقیقت میپیوندند، یعنی تو عالم خیال به حقیقت میپیوندند. اون آرزوها و خواسته هایی که ما در دنیای بیداری نمیتونیم اونا رو بیان بکنیم، ولی در دنیای خواب، در دنیای رویا اون آرزوها برآورده میشن. از طرفی نمادگرایی توی رویا وجود داره. فروید معتقده که ما هر چیزی رو که میبینیم یک نماده و باید ما معنای پشت این نماد رو پیدا بکنیم و بیشترم این معناها یا جنسی هستن یا از پرخاشگری میان. مثلا اگر یک آقایی درخت تنومندی رو ببینه، احتمالاً در نگاه فروید این یه چیزی مربوط میشه به حالت تناسلی مردانه. یا اگر یک کیف پولی رو ببینه، احتمالاً این برمیگرده به حالت تناسلی زنانه. شاهراه ورود به ضمیر ناخودآگاه از طریق رویاست. این جمله طلایی زیگموند فرویده. شاهراه ورود به ضمیر ناخودآگاه. رویا شاهراه ورود به ضمیر ناخودآگاهه. و توی این جمله چی رو میخواد بگه؟
یعنی بهترین، سریعترین و اصلی ترین راه ورود به ضمیر ناخودآگاه ما از طریق تفسیر رویاست، در حالی که یک سری تکنیک های دیگه هم در روانکاوی وجود داره و از اونا هم استفاده میشه، اما اصلی ترین راه ورود به ناخودآگاه در واقع تفسیر رویاست. بریم سراغ کتاب بعدیش. کتاب بعدی 3 مقاله در باب نظریه جنسی که توسط زیگموند فروید نوشته شده. توی این کتاب به طور عمیق در مورد تمایلات جنسی انسان صحبت شده. فروید در بخش‌های مختلف کتاب به تمایلات جنسی و چگونگی تاثیر اون روی عملکرد و رشد انسان پرداخته. من در مورد رشد روانی جنسی نظریه زیگموند فروید در یک ویدیو کامل توضیح دادم، منشنش میکنم که عزیزان ازش استفاده ببرن. توی این کتاب هم در مورد مراحل رشد روانی جنسی صحبت شده، همینطور تمایلات جنسی در دوران نوزادی. حتی فروید معتقد بود که نوزادان هم یک سری احساسات جنسی دارن و نوزادان از یک سری چیزهای خاص احساس لذت میبرن. در واقع همون تجمع و تمرکز لیبیدو مد نظرشه و توی این کتابش عقده اودیپ رو مینویسه، عقده الکترا رو توضیح میده، اضطراب بختگی رو توضیح میده، پنیس اینوی رو توضیح میده و معتقده که میل جنسی با روان رنجوری در ارتباطه. اگه افراد با احساسات جنسی خودشون مشکل داشته باشن، این مشکلات میتونه منجر به مسائل روحی روانی بشه. اگه افراد تمایل جنسی خودشون رو سرکوب کنن یا یه سری درگیری‌ها داشته باشن یا آنورمالیتی داشته باشن، میتونه باعث ایجاد مشکلات مختلفی توی سیستم روانشون بشه. به طور کلی 3 مقاله در مورد نظریه جنسی، کتاب خیلی مهمیه که ایده‌های فروید رو در مورد رشد جنسی، تمایلات جنسی، عقده‌های مختلف و چگونگی ارتباط جنسی با مشکلات روانشناختی رو درونش مطرح میکنه و بهش میپردازه. کتاب بعدی The Psychopathology of Everyday Life، آسیب شناسی روانی در زندگی روزمره، یکی دیگر از آثار مشهور زیگموند فروید. معتقد بود که اشتباه‌های روزمره ما تصادفی نیست، فراموشی‌های ما تصادفی نیست و پشت این اشتباه‌ها و فراموشی‌ها یک سری معناها قرار دارد که ما باید به اونا توجه کنیم. مثلا یک فردی رو در نظر بگیرید که جلسه مهمش رو با استادش به تعویق میندازه یا دیر میرسه یا فراموش میکنه. احتمالا فروید این رو چطور در نظر میگیره؟ اینکه این استاد به عنوان یک چهره پدرانه در ناخودآگاه این فرد قرار داره و باعث میشه که خشمش رو به این صورت نشون بده یا ترسش رو اینجوری نشون بده یا نفرتش رو اینجوری نشون بده، اون استرابش رو اینجوری هندل بکنه. این یکی از تفسیرهاییه که میتونه باشه. بنابراین داستان اشتباه ها و فراموشی ها و لغزش های کلامی ما، توپق زدن های ما، پشتش یک سری معناها وجود داره که توی این کتاب به اونا پرداخته شده. کتاب فراتر از اصل لذت تمرکزش روی ایده غریزه مرگ و تاناتوس هست. فروید انگیزه مرگ رو به عنوان یک غریزه اساسی در نظر میگیره که در برابر غریزه لیبیدو یا اروس یا غریزه زندگیه. تو این کتاب می نویسه که مردم فقط به دنبال لذت نیستن، بلکه تمایلات طبیعی به تخریب و پرخاشگری هم دارن. انگیزه مرگ متفاوت از اصل لذت عمل میکنه و خودش رو در اعمال مخرب نشون میده. اجبار تکرار جاییه که افراد تجارب یا رفتارهای آسیبزا رو تکرار میکنن و این تکرار به خاطر فشاریه که در ناخودآگاهشون توسط انگیزه مرگ یا تاناتوس دارند. مردم سعی میکنن که آسیبهای گذشته رو دوباره زنده کنند و اونا رو کنترل کنن تا با درگیری و ترس‌های حل نشده کنار بیان. توی این کتاب به اصل نیروانا پرداخته میشه. فروید ایده
نیروانا رو معرفی میکنه و میگه که هدف ذهن ما بازگشت به حالت آرامش یا نیستیه، مثل همون حالتی که ما در مرگ تجربه میکنیم. معتقده که انگیزه مرگ یا تاناتوس میخواد که با کاهش تنش و برانگیختگی به حالت آرامش ابدی دست پیدا بکنه، حتی اگه قرار باشه که لذت رو کنار بزنه. بنابراین اسم این کتاب شد فراتر از اصل لذت. کتاب بعدی The Ego and the Id کتابیه که فروید درونش به یک تعریف جامع‌تر و کاملتری از ساختار ذهن میپردازه و در مورد اید، ایگو و سوپر ایگو مفصلا توضیح میده و تضادها و سازشگری هایی که این سه بخش با هم دیگه دارن و همینطور داستان مکانیزم های دفاعی مفصلا توی این کتاب نوشته میشه. رشد روانی جنسی به طور کلی انگار جمع‌بندی اون ساختار ذهنی و رشد روانی جنسی که توی این مدت بهش رسیده رو توی این کتاب انگار میاره همه رو با هم دیگه و یک نظمی به اون یافته‌هاش و خودکاوی‌ها و کشف‌های درونیش و پژوهش‌هاش میده. یکی دیگه از کتاب‌های خیلی جالب زیگموند فروید جوک و رابطه اون با ضمیر ناخودآگاهه. توی این کتاب به چگونگی ارتباط جوک با ضمیر ناخودآگاه پرداخته شده و شوخ طبعی رو به عنوان راهی برای رهاسازی انرژی روان در نظر گرفته. این کتاب شوخی ها رو به عنوان یک مکانیزم کوپینگ، به عنوان یک راهکار کنار اومدن با یک سری تعارض‌ها و مشکلات شدید ضمیر ناخودآگاه در نظر میگیره که فرد بتونه که با اون مسائل خیلی راحت‌تر کنار بیاد. مثل داستان مرگ، افرادی هستن که در مورد مرگ شروع میکنن به جوکسازی، شروع میکنن به لطیفه گویی و شوخی. همه اینا باعث میشه که فرد راحت‌تر با مفهوم مرگ و اتفاق مرگ کنار بیاد. فروید معتقد بود که شوخ طبعی و ساختن جوک میتونه نشون دهنده یک خشم و پرخاشگری هم باشد، مثل یک زن و شوهری که خشم ناخودآگاه، خشم سرکوب شده نسبت به همدیگه دارن، اما خیلی با همدیگه شوخی های مختلف میکنن و همدیگه رو توی جمع های مختلف دست میندازن. اینها از نظر فروید یک جوری کنار اومدن با اون تعارض های ناخودآگاهه. پس در این کتاب به این جور مسائل پرداخته میشه. کتاب بعدی تمدن و نارضایتی ها. فروید توی این کتاب به کاوش عمیق در مورد تعادل ظریف بین نیازهای فردی و هنجارهای اجتماعی در تمدن مدرن میپردازه. یه جوری مبارزه بین فرد و جامعه، یک مبارزه درونی که فرد با خودش، با امیال و نیازهای خودش و ارزش‌ها و هنجارهای جامعه داره. فروید به تعارض ذاتی بین تمایلات طبیعی فرد و انتظارات تحمیل شده توسط جامعه مدرن میپردازه. این محدودیت ها رو به عنوان یک تحمیل بر سیستم روان مد نظر میگیره که باعث سرکوبی یا محدودیت در بیان انگیزه های غریزی انسان میشه و منجر به احساس سرخوردگی و نارضایتی، روان رنجوری و مشکلات متعدد در سیستم روان میشه. اما از طرفی دین، اخلاق و ساختارهای اجتماعی رو به عنوان اصول و ارکان اصلی نظم اجتماعی در نظر میگیره، با اینکه آزادی و بیان شخصی رو محدود میکنه اما باعث انسجام هرچه بیشتر جامعه میشه. میرسیم به کتاب توتم و تابو، یکی از کتاب‌های پیچیده در باب انسان شناسی روانکاوانه. به بررسی چگونگی شکل‌گیری جوامع اولی انسانی میپردازه و اینکه این جوامع چجوری توسعه پیدا کردن و استانداردهای فرهنگی اخلاقی رو چگونه درون خودشون شکل و رشد دادن. فروید در مورد غرایز اولیه، آداب و رسوم قبیله‌ای و قوانینی که
ممنوع هست صحبت میکنه و نشون میده که چجوری تمدن بشری شکل گرفته. تا به این میپردازه که چگونه یک قبیله میاد یک کانسپتی رو، یک حیوانی رو، یک شیء خاصی رو به عنوان جد خودش در نظر میگیره و اونو میپرسته، بهش احترام میذاره و همین باعث کنترل افراد و اعضای اون قبیله میشه. یا در مورد تابوها و محدودیت‌ها صحبت میکنه که برای کنترل خواسته های زشت این تابوها شکل گرفته. مثلا مقوله پدرکشی. پدر قبیله قدرت داره و پسرانش یک تمایلی دارن که این قدرت رو از پدر بگیرن. تمایلات پدرکشی وجود داره، اما این چون احساس گناه رو ایجاد میکنه در اعماق ناخودآگاه تبدیل به تابو میشه. در واقع تابو برای جلوگیری از فروپاشی جوامع هست و به اونا کمک میکنه که پایدارتر باشن. کتاب بعدی موسی و توحید که در واقع کاوش فریبنده زیگموند فروید در پیدایش دین توحیدی و ارتباط اون با حضرت موسی رو آشکار میکنه. فروید توی این کتاب تحلیل‌های تاریخی و روانشناختی رو به کار میگیره تا ریشه‌های پیچیده اعتقاد توحیدی و تأثیر عمیق اون بر فرهنگ و هویت انسان رو آشکار کنه. به تأثیر دین بر جامعه اشاره میکنه، نقش دین در شکل دادن به هنجارهای اجتماعی و ارزش‌های اخلاقی رو مورد بررسی قرار میده و معتقده که باورهای توحیدی نقش محوری در توسعه تمدن بشری داشته. علاوه بر این، فروید به مکانیزم‌های روانشناختی به عنوان زیربنای اعتقادهای مذهبی و تأثیر اون بر رفتار افراد و اجتماعات میپردازه. وقتی که این کتاب اومد بیرون، چون مستقیم دین رو هدف قرار داده بود، خیلی جنجال به پا کرد و انتقادهای زیادی رو به همراه داشت. آخرین کتابی که بهش میپردازیم طرح کلی روانکاویه که در واقع توضیح جامعیه که زیگموند فروید در مورد اصول و مفاهیم اصلی نظریه روانکاوی ارائه میده. در مورد ساختار ذهن میگه، در مورد ضمیر ناخودآگاه میگه، در مورد مکانیزم های دفاعی توضیح میده، رشد روان جنسی رو مجدد بیان میکنه، رویاها و تداعی آزاد رو مینویسه، انتقال متقابل رو مینویسه، کاربرد روانکاوی رو و تاثیراتی که روی انسان داره رو توی این کتاب میاره. این کتاب به شما یک مرور جامعی از رویکرد پیشگام فروید میده. اگر شما هیچ کتابی از فروید نخوندید و میخواهید که فقط یک کتاب از فروید رو بخونید، حتما این کتاب رو مطالعه بفرمایید. طرح کلی روانکاوی به درک عمیق‌تری از روانکاوی میپردازه و یک دید جامعی رو به خواننده میده. کتاب‌های زیگموند فروید، کتاب‌های مشهورش البته، یکی اونا رو بررسی کردیم و راجبشون توضیح مختصر دادیم. پیشنهاد میکنم که حتما یکی دو تا از این کتاب‌ها رو تهیه کنید و مطالعه کنید. حتی اگر روی کردتون روانکاوی نیست یا نخواهد بود، میتونه به شما درک عمیق‌تری از سیستم روان و ضمیر ناخودآگاه مخصوصا بده. این مفاهیم همچنان داره استفاده میشه در پژوهش‌ها، یعنی اینو مد نظر شما داشته باشین. در پژوهش‌های روانشناسی آثار فروید همچنان داره استفاده میشه و چه بهتر که شما این آثار رو مطالعه کنید و ببینیم که واقعا فروید چی داره میگه. خیلی خوب، به انتهای ویدیو رسیدیم. ممنونم که تا به اینجا منو همراهی کردید. حتما سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا از ویدیوهای بعدی جا نمونید. فعلا خدا نگهدار.